مولای ما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمود که پروردگار عالم، خداوند مهربان، خداوند حکیم، خالق تمام چیزها، خالق این جهانهای بیست پایان، این خدا فرموده لیأذن بحرب منی من اذا عبدی المؤمن. فرمود که بله، یک کسی که شیعه 12 امام علیهم السلام هست، نمازش را میخواند، روزش را میگیرد، حالا یک اشتباهاتی هم دارد، شما حق نداری او را اذیت بکنی، یا خطاهایی هم میکند. شیعیان مگر مؤمنین همیشن معصومند؟ مؤمنین معصوم نیستند. معصومین 14 معصوم علیهم السلام، بقیه خطاکارند. فرمود خداوند متعال فرموده که هر کسی که بنده مؤمن را، حالا چه او مرد باشد چه زن باشد، او را اذیت کند، بی احترامی بکنه، مثلا سلام ندهد، یک اذیتی دیگر، مثلا یک حرفی بزند، بله، بد نگاه بکند. خب اذیت کردن راههای مختلف داره، یا یک حرفای پشت سرش بزند که او را اذیت میکند، یا مثلا سنگ به دروازه اش بزند. خب اذیت اشکال مختلف داره. هر کسی که بنده مؤمن من را اذیت بکند، او به جنگ من آمده، اون با من خدا اعلان جنگ کرده، او اعلان جنگ کرده. پس اعلان جنگ بکند با من اون کسی که اذیت کند بنده مؤمن من را. ولیأمن غضبی من اکرم عبدی المؤمن. اما در مقابل شما اذیت نکن مؤمنه را، او را اکرام بکن، خوبی باش بکن. یا الله ماشاءالله کجا بودید؟ تشریف بیارید منزل ما، یک چایی با هم بخوریم. بیایید تشریف بیارید نهار با هم بخوریم. نهار آمد براش نهار خوبی میپذیر، جلوش میگذارید. خب این اکرام دیگر، احترام. درسته؟ فرمود که هر کسی که بنده مؤمن من را اکرام بکند، احترام بکند، مهربانی بکند، او از غضب من در امانه، من گناهانش را میبخشم. پس اینجا ما و شما دو راه داریم عزیزان. چی داریم؟ راه داریم، دو اختیار داریم. یک مؤمنی که یک بدی از او دیدیم، مثلا بیایم او را اذیت بکنیم بنده خدا را، یا اصلا بدی ندیدیم، بدون بدی اذیت بکنیم. خب این اعلان دشمنی با خداست. این دشمنی، خدا دشمنش را عذاب میکند، نه خیر دنیا میدهد نه خیر آخرت. این یک راه. راه دیگرش اینه که بنده مؤمن را چیکار بکنیم؟ اکرام، نیکی، احترام، خوبی، سلام علیک، سلام علیک بسیار جانانه گرم. این کار را اگر کردی خدا شما را هیچ وقت عذاب نمیکند. بعد خداوند متعال میفرماید که من بندگان مؤمنم را بسیار دوست دارم. اگر در تمام دنیا فقط یک مؤمن باشد با امام زمان علیه السلام، یک مؤمن باشد و یک حجت من امام زمان علیه السلام باشد، من دیگر به بقیه دنیا کار ندارم. همین عبادت، همین دو نفر برای من کافیه. بله، عبادت همین دو نفر برای من کافیه، من به دیگران اصلا احتیاج ندارم. مولای ما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند وقتی که روز قیامت می شود، منادی ندا می دهد این الصدود لاولیای. از جانب خدا فرمان می رسد که اونهایی که راهگیران و اذیت کنندگان و آزار دهندگان دوستان من بودن، اونا رو بیارید. کجا هستن اینا؟ کسانی که در دنیا مؤمنین را اذیت میکردن، آزار میداد، اینا کجا هستن؟ فیقوم قوم لیس علی وجوههم لحم. پس یک عده مردمی بلند میشن، میآیند، در نامه اعمال اینا نوشته شده که اینا آزار دهندگان مؤمنینن. بیایید اینجا. میان که چهرهای اینا کریه، چهرهای اینا گوش ندارد، پوست ندارد، فقط استخوانه. ندا میرسد که هؤلاء الذين آذوا المؤمنین و نصبوا لهم. ندا میرسد که اینها کسانی هستند که مؤمنین را اذیت کردند، طالبان، جماعت دجالیه، و نصب، و اونها دشمنی کردند با مؤمنین، نصبوا لهم و عاندوهم، و اونها بسیار عناد و دشمنی داشتند، و عنفوهم فی دینهم، و شیعیان مؤمن را اینا ملامت میکردند که او روافض، شیعه. بله. ثم یعمر بهم الی جهنم. بعد اونها را به جهنم میبرند. خب پس آدم نباید، عزیزان بیننده، یک مؤمن را اذیت بکند.
و یکی از کارهایی که حرام هست، بسیار آدم باید مواظب باشد. آدم نباید دنبال خطاهای دیگران باشه. خطاها و اشتباهات دیگران را پیدا بکند و به یاد داشته باشد که بعد یک روزی به درد میخوره. یک روزی آره با این اگر من تلخ کلامی شد به یادش میارم که فلان روز تو اینجا چیکار کردی، فلان روز تو چیکار کردی، فلان روز تو چیکار کردی، فلان روز چی گفتی. درسته؟ اینها را به یادش بیاورم. این یکی از کارهای بسیار حرامه و اینها از کیه؟ نسبت به مؤمنین، نسبت به شیعیان اهل بیت علیهم السلام. ملاحظه بفرمایید اینجا مولای ما و شما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام و مولای ما و شما حضرت امام محمد باقر صلوات الله علیهما و آلهما میفرمایند اقرب ما یکون العبد الى الكفر ان یواخی الرجل على الدين فيحصي عليه عثراته و زلاته لیعنفه بها یوما ما. خب نزدیکترین مرحله‌ای که انسان به کفر نزدیک می شود که اصلا کافر بشود آن است که شما با یک کسی رفاقت میکنی، با یک کسی هم منزل میشوی، با یک کسی هم اتاقی میشوی، با یک کسی همسایه میشوی، با یک کسی در یک جای کار میکنی، بعد اشتباهات او، خطاهای او، عیبهای او را به یاد میسپاری، یادداشت میکنی، اونها را خوب به ذهنت میگیری، به یاد میآوری و به حافظت میسپاری. چی کارهایی را یک اشتباهی کرد، یک جایی مثلا دیدی که به نامحرم نگاه کرد، یک جایی دیدی که مثلا یک حرف نابابی زد، یک موسیقی گوش کرد، یا فرض کنید که یک فیلم نابابی را دید، یک جای دید، خلاصه اشتباهات زیاده در دنیا دیگه، یک جای دیدی به پدر مادرش یک حرف بدی زد. اینا را به یاد میگیرید تا یک روزی با او چیکار کنید، دار که کردی، گفتگو که کردی، یک تلخی کلام کشید، اونا را به یادش بیاوری و او را شرمنده کنی. همین که آدم اشتباهات دیگران را به یاد بیاورد، تجسس بکند به یاد بیاورد، به یاد بگیرد، این خودش بسیار گناهه، کار را آدم نباید بکند. رسول الله صلی الله علیه و آله و مولای ما امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند که حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند یا معشر من اسلم بلسانه ولم يخلص الايمان الى قلبه لا تذم المسلمین ولا تتبع عوراتهم. فرمودن که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن ای مسلمانان، بسیاری از مسلمانان از اینا کلمه خواندن لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و آله علی ولی الله، اما ایمان در دلشان نرفته، اونطوری با تقوا نیستن. اون چنین با تقوای ولایی که شما مثلا پیرو قرآن و سنت هستین، اینا نیستن بندای خدا. مذهب دوست دارن اما نه زیاد مذهبی نیستن. خب اینها هم مسلمانن. اینا را مذمت نکنید، بدگویی نکنید. و دیگر این که عیب‌های اینا را نجویید. که عیب‌های این چی کار اشتباه میکنه، فلان کار بد میکنه. فانه من تتبع عوراتهم تتبع الله عورته. هر کسی اموری که از اینا شرمش میاد، مثلا حیایشان میاد، یک کار اشتباه، خطا، یک عیبی دارد بنده خدا، اونا رو جستجو بکنی، پیدا بکنی که این چی کار میکنه. اگر تو این کار را بکنی، خداوند متعال تمام عیب‌های تو را جلو میکشد. تو عیب نداری، تو عیب از اون بیشتر داری. و من تتبع الله عورته یفضحه ولو فی بیته. و هر کسی که خداوند متعال اشتباهها و خطاهای او را دنبال بکند، دیگر خداوند متعال او را بی آبرو میکند، بی عزت میکند، ولو در نزد اهل خانه‌اش، نزد بچه‌اش. یکی از کارهایی که حرام عزیزان من که ما باید بسیار مواظب باشیم که یک کسی را طعنه ندیم. طعنه دادن بسیار کار حرامی. طعنه به خاطر اینکه مثلا یک کسی قیافش یک طور خاصیه، یک کسی مثلا در زندگیش یک مصیبتی آمده، فرض بکنید بچه دار نیست، یا خانمی فرض بچه دار نیست، یک فردی فقیره، یا یک فردی مثلا زنش فرض کنید فرار کرده از پیش رفته. درسته؟
یا یک کسی اولادش ناخلف شده، اولادش رفته شرابی شده فرض بکنید، دخترش رفته بی‌حجاب شده فرض بکنید، دخترش رفته فرار کرده از خانه. خب این چیزا اتفاق میفته در زندگی ما و شما. شما حق ندارید کسی را طعنه بدهید. مولای ما و شما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند من انب مؤمنا انبه الله فی الدنیا والآخره. هر کسی که طعنه بدهد یک مؤمن را که تو همونی هستی که مثلا دخترت طلاق شده، تو همانی هستی که فرض بکنید که شش ماهیت اینطوریه، تو همانی کسی هستی که پدرت زندان رفته بود فرض بکنید، یا کسی را طعنه بدی، هر کسی را طعنه مؤمن باشد ولو بی سواد فرقی نمیکنه. مؤمن معنیش این نیست که علم زیاد داشته باشد، بله، یا حج رفته یا زیارت ها را همگیش رفته، نه، همین که 12 امام علیهم السلام را قبول داشت، قرآن را قبول داشت، پیغمبر را قبول داشت، حب اهل بیت علیهم السلام در سینه اش بود، یاد امام حسین علیه السلام ماه محرم گریه میکرد، این مؤمنه. خب فرمود که کسی که یک مؤمن را طعنه بدهد، خداوند متعال این شخص را در دنیا هم در دنیا طعنه میدهد هم در آخرت، یعنی در دنیا هم بی آبرو میشود، در آخرت هم بی عزت میشود. پس نباید عزیزان من کسی را طعنه بدهیم، طعنه بزنیم. مولای ما و شما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند که جد بزرگوار من حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند من اذاع فاحشة کان کمبتدئها. اگر شما از یک کسی دیدید یک کار اشتباهی کرده، درسته؟ این پسر جوان شما فرض بکنید، دختر شما یا برادر شما، خواهر شما، همسایه شما، زن مثلا همسایه شما مؤمنه هست، اینا شیعه هست، این یک کار اشتباهی کرده، یک وقتی به نامحرم نگاه کرده، یک خطا زیاده در دنیا، فیلم بد نگاه کرده، خلاصه یک جای شوهرش را فحش داده. دیدی شما از پشت دیوار شنیدید که شوهرش را بسیار بد فحش میداد، فحش خواهر مادر به شوهرش میداد، درسته؟ خب این را شما بیا بین مردم قصه بکن، این را شما بین مردم بیان بکن. این مانند اینه که خودت انجام داد. شما از یک کسی دیگر اگر یک خطایی دیدید که او خطایی کرده، شما حق ندارید که او را برید در بین مردم جای دیگر برید، در بین خانواده خودت جای دیگر نقل بکنید، اصلا نه، باید او را پنهان بکنید. خب اگر شما کردی مانند اینه که خودت این کار را انجام دادی. و من عیر مؤمنا بشیء لم یمت حتی یرکبه. و هر کسی که به یک مؤمنی طعنه بدهد، طعنه بزند، طعنه بدهد که تو فلان کار را کردی، از دنیا نمی رود مگر تا زمانی که خودش این کار را انجام بدهد. همون عیب میاد بالاخره گردن خودش را میگیره. تو یکی را طعنه دادی که دختر تو طلاق شده، تو یکی را طعنه دادی که خواهرت طلاق شده، درسته؟ خواهر خودت هم میاد، بر دختر خودت هم میاد یک روزی. متوجه هستی؟ همون که طعنه دادی اون برمیگرده به خودت. به یکی طعنه دادی که تو فقیری، به خودت فقیر میشه. بله، لذا اینها را باید بسیار مراعات کرد. خب اگر ما عیب همدیگر را نگوییم، یا کسی با ما بدی کرد با اون نیکی بکنیم، بدی های همدیگر را در بین خانواده، فلان چیکار کرده، فلان چیکار کرده، فلان چیکار کرده، خب وقت خود را صرف این نکنیم، بلکه همونی که بدی کرده بدیش را مکتوم بذاریم، پنهان بکنیم، بعد بهش نیکی هم بکنیم. خب زندگی ما بهشت میشود دیگر، اوقات تلخی ها تمام میشود.